گام به گام با تکامل که هر مرحله آن آغازی و فرجامی دارد. نخستین مرحله تکامل معدنی. آغاز 13 میلیارد و 700 میلیون سال پیش. بازگردیم برویم به آن نقطه آغازی، سفری به جایی که قوانین شناخته شده فیزیک کارایی خود را از دست می‌دهند، آنجا که نقطه تکینگی نام دارد، جایی که نظریه نسبیت عام و دیگر قوانین فیزیک با شکست روبرو می‌شوند. نقطه پیدایش گیتی و نقطه آغازین نخستین مرحله تکامل معدنی. پس از آن حرکت آغاز گشت. دگرگونی‌ها باعث شد تا نیروهای بنیادی فیزیک و پارامترهای ذرات بنیادی به شکلی پدیدار شوند که امروز در جهان فیزیک حکمرانی می‌کنند. ذره‌ها خلق شد، کوارک‌ها، گلوئن‌ها، پروتون‌ها، نوترون‌ها و سرانجام اتم‌ها. سفینه زمان رفت و همپای خود عناصر پیچیده از پی هم پدیدار گشتند. عناصری که بعدها در جدول مندلیوف خانه کرده برای خود شناسنامه‌ای دریافت کردند. تکامل رفت تا آنجا که سنگین‌ترین عناصر رادیواکتیو پدیدار شد. اینجا در جاده تکامل مرحله معدنی با تابلوی ایست روبرو گشت. پایان مرحله تکامل معدنی و آغاز مرحله دیگر. آری، بر سربرگ هر مرحله تکاملی آغاز و پایانی نگاشته است. اما تمامی پیکره تکامل نیز آغاز و پایانی دارد، یا حرکتی است از گذشته بی ابتدا تا آینده بی انتها. تبیین جهان قسمت 71. تبیین ماتریال دیالکتیکی جریان تکامل. تشریح کلی. رد عملکرد مکانیکی. اتودینامیسم یا حرکت درون جوش ماده. خود به خودی. تبیین ماتریال دیالکتیکی جریان تکامل. اجازه بدین که وارد تبیین ماتریال دیالکتیکی جریان تکامل بشیم. حالا میخوایم ببینیم که ماتریالیسم دیالکتیک جریان تکامل رو چطور تبیین میکنه. اول یه شرح کلی بدم. دیدیم که ماتریالیست های ماشینی تاکید داشتن روی عوامل خارجی، از این طریق همه چیز رو برگردوندن سرانجام به تصادف. ولی در اینجا در ماتریالیسم دیالکتیک آنچنان خبری از تصادف نیست. قضایا برمیگرده به تضادهای درونی ماده. ماده درون جوش و متضاد با عبور از مثلث تز و آنتیتز و سنتز از
اطوار و اشکال مختلف تکاملی رو طی میکنه. میدونین معنیش یعنی چی؟ یعنی تعیین شدگی رو میپذیره، نظم رو میپذیره، اما نه از پیش تعیین شدگی رو. یعنی میاد جدا میکنه تعیین شدگی رو از پیش تعیین شدگی. این رو رد میکنه، از پیش تعیین شدگی رو. از پیش هدفی در کار نبوده، ولی آخه اهل تصادف هم که نیست. تعیین شدگی رو میپذیره. خب هدفی که در کار نبوده، این تعیین شدگی و تعین، این نظم از کجا؟ میگه از تضادهای درونی ماده. مثلا یادتون هست مثال جریان تبدیل ماهی رو به قورباغه مثال میزدیم، میگه تضادهای درونی. خلاصه نظم آری، ناظم نه. ملاحظه میکنیم که از پیش میشه ارزیابی کرد که روی طیفی که ما رسم کردیم با اون قطبینی که دیگه یادآوری نمی‌کنم، این تصادفی نیست، یعنی اهل تصادف نیست، پس از این دور میشه. از طرفی اهل هدفداری و از پیش تعیین شدگی و جهتداری از پیش تکامل هم نیست. یعنی روی طیف ما موضعی بینابینی پیدا می‌کنیم. اینجا معنای این حرف اینه که اگر دقت بکنیم و اگر حرفمون درست باشه، در بررسی این تبیین ماتریال دیالکتیکی یک جاهایی باز باید ببینیم که این بوی تصادف ازش استشمام میشه. یعنی با اون قاطعیتی که تمام و کمال این طرف، این قطب تصادف رو طرد و نفی میکنه، این نمیکنه. یک جایی باید علی قاعده به طور منطقی پای تصادف رو دوباره به میان بکشه. حالا خواهیم دید. پس بنابراین اگر در یک کلمه بخوام خلاصه بکنم، ماتریالیسم دیالکتیک پاسخش به تبیین جریان تکامل خود به خودی است. یعنی تکامل، اون سوالات که مطرح می‌کردیم در آخر کتاب اول یا در ابتدای کتاب دوم، یکی جواب میداد تصادفی. در یک کلمه ماتریالیسم دیالکتیک جواب میده خود به خودی. البته این کلمه خود به خودی توی گیومه که الان داریم ازش صحبت میکنیم با کلمه خود به خودی که تا به حال هم بارها گفتیم متفاوته. به مسامحه ما تا به حال خود به خودی رو نظیر تصادفی به کار بردیم، اما اینجا منظورمون از خود به خودی دقیقاً یعنی همون درون جوش، یعنی انگشت گذاشتن روی همون تضادهای داخلی و اتودینامیزم ماده. فعلا این شرح مختصر باشه تا مفصل تر وارد بشیم. به ترتیب وارد میشیم. اول رد عملکرد مکانیکی. عملکرد ماشینی و مکانیکی رو ماتریالیست های دیالکتیک رد می‌کنند. عملکرد ماشینوار
که ته خطش تبیینش به تصادف میرسید دیگه. یعنی وقتی میگفتین خب چطوری این حرکات با هم جور شده و مثلا حیات ایجاد شده، میگفت تصادف. پس ملاحظه میکنین که سوال اینجا متمرکز میشه که اینها از کجا اومدن، یا به زبون فلسفی صحبت بکنیم منبع حرکت خاستگاهش کجاست. در جواب این هست که عقاید مختلفی ابراز میشه. مثلا ارسطو رو ببینید. ارسطو معتقده که هر چیزی که حرکت میکنه یک چیزی به حرکتش در آورده که خود اون چیز رو باز یک چیز دیگری به حرکت در آورده. همینطور الی آخر از این طرف و امتدادش هم بدیم از اون طرف. نهایتاً به کجا میرسیم؟ نهایتاً در تفکر ارسطو به اینجا میرسیم که یک جنباننده‌ای هست که خودش دیگه نمی جنبه. ارسطو بنیانگذار دیدگاه اسکولاستیسم است، دیدگاهی که پدیده ها را ایستا دیده تمامی حرکات را ناشی از ضربه‌ای خارجی می‌داند. بنابراین اسکولاستیسم می‌گوید بدون اینکه از خارج پدیده ضربه‌ای به آن وارد شود، حرکتی در پدیده بارز نمی‌شود. اما از آنجایی که شاهد هستیم پدیده ها در حال حرکت هستند، نتیجه این می شود که هر پدیده این حرکت را از ضربه پدیده پیش از خود دریافت کرده است. نتیجه این نگرش این است که زنجیره‌ای از پدیده هایی وجود دارند که هر کدام از پدیده پیش از خود ضربه را دریافت کرده است. اما اگر این زنجیره را پی بگیریم به یک پدیده اول می رسیم، پدیده‌ای که دیگر پیش از آن پدیده‌ای وجود ندارد، یعنی خودش نخستین ضربه زننده است، جنباننده ناجنبیده. آنچه ضربه و لگد اول را وارد کرده و دیگر کاری ندارد، چرا که ضربه‌اش در زنجیره‌ای از پدیده‌ها در حال منتقل شدن تا بی‌نهایت است. در دیدگاه اسکولاستیسم آن پدیده نخست خداست. کتاب علوم اجتماعی در این باره می نویسد: نظریه محرک ابتدایی به عنوان منبع مشترک حرکت به صورت اجتناب ناپذیری منجر به افسانه مذهبی خلقت جهان می شود. چون برای این آقایون همیشه مذهب یا خدا آنچنانی اثبات شده، خب راستم میگه پیدا کرد که چطوری پای چنان خدایی به میان کشیده شده توی بحث. شما اول مکانیکی تفسیر کردین، مکانیکی برخورد کردین، عامل حرکت این شیء رو چیزی در خارج خودش به حساب آوردین، باز عامل حرکت این هم چیزی در خارج خودش رفتین تا آخرش نیاز داشتین پای یک کسی رو وارد بکنین که ضربه اولیه رو بزنین، لگد اولیه رو بزنین، بعد اسم گذاشتین خدا. افسانه هایی که از نظر آنان ناشی از جهد بشر در شناخت بنیادها و عوامل تغییر و تبدیل پدیده هاست. بر همین اساس میگویند که جهل بشر در شناخت ذات و تمایل ذاتی ماده باعث عواطف ایدئالیستی شگفت‌انگیزی شده است. خیلی خوب، ببین چقدر قشنگ دین رم تحلیل کرد. این جهل ها باعث شده است که عواطف رقت‌انگیز مذهبی خلاصی در بیاد. چرا؟ زیرا که به دنبال عامل ثانویه‌ای گشته است. اینی که حرکت میکنه علت حرکت در داخل خودش ندیده، در خارج خودش دید.
باز از همون کتاب، محرک های خارجی باید در جهان جستجو شود، ولی آنها فقط حرکت های انتقالی از یک شیء به شیء دیگر بدون به سؤال در آوردن منبع حرکت است. حالا باز نویسنده دوره میگه که حرکت خارجی درست، من میتونم این رو به این وسیله ضربه بزنم به این شیء و حرکت بکنم. در حقیقت حرکت رو از این انتقال دادم به اون. ولی میپرسه شما حل نکردیم منبع حرکت کجاست؟ سرچشمش کجاست؟ ماتریالیست‌های مکانیسم خودشون راحت کرد، چسبیدن به عملکرد عوامل خارجی، یعنی سرچشمه رو بردن روی همون عوامل خارجی و بعد هم تبیین کردن که تصادف است. ولی ماتریالیست‌های دیالکتیک این کار نمی‌کنن. نه تنها این کار نمی‌کنن، این کار رو قویاً رد می‌کنن. یعنی پس تصادف رو رد می‌کنن. چطور؟ اتودینامیسم یا حرکت درون جوش ماده. یعنی میرسن به اونجا که منبع و سرچشمه حرکت نه در خارج اشیاء بلکه در داخلشونه. چرا؟ برای که اشیاء مادی همیشه متضادن و تضاد هم بانی و عامل حرکت. همه حرکات هم بیان میکنند خودجوشی ماده رو، بیان میکنند تضادهای درونی ماده رو که خب در یک روند دیالکتیکی، یعنی همون روند تز و سنتز و آنتیتز، یه مسیر رو به بالا رو از ساده به پیچیده طی کرد. در دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک تمامی اشکال ماده در حرکتی ازلی و همیشگی هستند. این دیدگاه بر این باور است که چرخ تکامل اشکال ماده با نیروی ذاتی آن و در روندی دیالکتیکی به گردش در می آید. جنگ درونی ازداد ماده را به حرکتی پیوسته وامی دارد. برای نمونه در تکامل معدنی بر اثر کنش و واکنش شیمیایی عناصر در روند تجزیه و ترکیبی پیاپی عناصر سنگین‌تر پدیدار می‌گردند. ستارگان، کهکشان‌ها و تمامی پهنه مرحله تکامل معدنی ناشی از حرکت و پیشرفتی است که نیروی محرک آن همین تضادهای درونی و تجزیه و ترکیب پیوسته ماده است. در دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک حرکت در تمامی اشکال ماده اتودینامیک و درونجوش است. منبع حرکت نیز تنها و تنها تضادهای درونی ماده است. انگلز میگوید جهانبینی ماتریالیستی عبارت است از درک طبیعت همانطور که هست بدون افزودن چیزی از خارج. گفتم فقط به فقط تضادهای درونی ماده، منظورم این نبود که حرکت انتقالی رو یا حرکت مکانیکی رو نفی بکنم. بحثمون توی سرچشمه بود. خیلی همونطور که انگلس هم گفت که جهانبینی ماتریالیستی عبارت است از درک طبیعت همونطوری که هست بدون اینکه پای چیزی رو از خارج به میان بکشیم، نتیجه این خواهد بود که همینه که هست، هرچه هست همینه و در داخل همینه. خلاصه همه سوالاتی رو که کردیم در کتاب اول در قواعد تکامل، جوابش رو جستجو بکنیم در ذات همین. خب پس در یک کلام در
تبیین ماتریالیستی دیالکتیکی تضادهای درونی ماده باعث حرکت و سبب تکامل هستند و منظماً یعنی با قانونمندی از صور ساده، از اشکال ساده به جانب پیچیدگی هرچه بیشتر در گذار و در حرکت هستند. از طرف قبلا هم که جزء مبانیش دیدیم که حرکت مطلقه، اصل با حرکت سکون و ثبات موضعی و موقته. باز از همون کتاب علوم اجتماعی میخوند. در نتیجه تضادهای داخلی اشیاء مادی در حالت سکون مطلق نمیتوانند وجود داشته باشند. مبارزه ضدین باعث ایجاد حرکت و بیسکونی میگردند و آنها را از منجمد شدن حفظ کرده و در خط حرکت نگه می‌دارند. قانون فلسفی وحدت و مبارزه ضدین بیان می‌کند که منبع حرکت و رشد اشیاء و پدیده‌ها در تضادهای داخلی آنهاست. خب ملاحظه می‌کنیم که طرف بحث شما که چارچوب مکانیستی رو شکسته و چنگ زده به دیالکتیک، حالا در چه موضعی نشسته؟ در این شکی نیست که به دلیل شکستن اون ماتریالیسم ماشینی از بسیاری از ابتذالات، از چیزهای مبتذل رها شده، برخلاف اعقاب خودش خیلی واقع‌بینانه تر برخورد کرد. میگه آقا نظم هست، تعین و تعیین شدگی هست، ولی به معنایی که شما میگین و تعبیر میکنید هدف و هدفگیری در کار نیست. یعنی به هر حال در نفس ماتریالیزم و ماده‌گرایی با اعقاب مشترک، یعنی جوهر مشترک داره. پس بنابراین همطور که قبلا هم اشاره کردم تبیین خود به خودی جواب ماتریالیست های دیالکتیک است به جریان تکامل. ضمن میدونیم اونها تکامل رو هم اصلا رد نمی کنن. ماتریال مکانیستا، ماتریال بورژوازی، یادتون هست که چقدر بر سر کلمه تکامل چکشونه میزنن. اینا اصلا میگن ولی تکامل. و این بر عهده ماست که ببینیم آیا به معنای دقیق کلمه تکامل میشه در عین ماتریالیست بودن وفادار بود؟ که موضوع بحث بعد است. خب در همینجا بحث رو نگه داریم و ببینیم که صحنه چطوری روی طیف. تأکید بود در منتهی علیه راست روی عوامل خارج. این تأکید رو اینها رها کردند و به سمت عوامل درونی میل کردند. خدا کنه که این تبیین تصادفی رو علل اطلاق رها می‌کردند. خیلی خوب بود. حالا ببینیم رها می‌کنند یا نه. پس به هر حال از اینجا کنده شدند. از تبیین تصادفی روی طیف ما کنده شدند. دارند حرکت می‌کنند. ببینیم کجا زمین خواهند نشست. تضاد عامل حرکت شده. تضادهای درون ماده به طور متعین و منظم داره تکاملش میده بدون اینکه از پیش قابل پیش بینی باشه. نکته در اینجاست.
اگر بتونن جدا بکنند مفهوم تعیین شدگی رو از پیش تعیین شدگی، مسئلهشون حل، اشکالی دیگه ایجاد نمیشه. ولی باز ما میدونیم سوال رو داریم، سوالی که بعداً بیشتر در مقابلشون خواهیم گذاشت و تشریح خواهیم کرد. دوباره میریم سر چشم، دوباره میریم نزدیک ابر اولی سوال میکنیم آیا قابل پیش بینی است که چه چیز در راهه، چه چیز متولد خواهد شد؟ مثلا قابل پیش بینی است که موکب انسان در راهه؟ آیا قابل پیش بینی است که قرار است خلق بر ضد خلق پیروز بشه؟ یا نه؟ ولی اونها همچنان مصرند که نوح محصول نفی دیالکتیکی کهنه است. به اینجا میرسه بدون اینکه از پیش چنین قراری بوده. در مثال قدم زن یا تیرانداز ما این است که نه، کسی که اومده قدم بزنه تصادفی نیامده، این از این کنده شد، ولی آگاهانه هم نیامده. اگر بتونن ما بین این که تصادفی نیومده و آگاهانه و از روی قصد و غرض هم نیومده جایی پیدا بکنن که بشه نشست، هیچ کس نخواهد تونست بلندشون کنه. تکرار میکنم، ملاحظه کنید. نه، به تصادف نیامده در اینجا قدم بزنید یا تیراندازی بکنید. بسیار خوب، این نه، از اینجا جدا شد. لکن از روی آگاهی و قصد و غرضی هم به اینجا نیامده. پس چطور اومده؟ هیچی، تضادهای درونیش کشوندتش به اینجا. اون وقت من میتونم متقابلا جواب بدم من که منکر تضادهای درونی نیستم. تضادهای درونی بیان و تشریح مکانیزم هاست، چگونگی هاست. بعداً بیشتر صحبت خواهیم کرد. خب پس در آخرین تیترمون خلاصه بکنیم. خود به خودی تبیین ماتریال مکانیکی جریان تکامل. پس با تبیینی که کردن تکامل پروسه‌ای خواهد بود، جریانی خواهد بود خود به خود، حاکی از تمایل ذاتی ماده به عروج، به اطلاع، از طریق مثلث تز، آنتیتز و سنتز. و بر حسب اون هست که ما دائما با نو و نوتر تطبیق و تطبیق یابنده تر مواجه میشیم. پس بنابراین مطابق نظرگاه ماتریالیسم دیالکتیکی جهان یا جریان تکامل که هدفی نداره، جریانی است خود به خودی و کور. اجازه بدین به جای اینکه من صحبت بکنم مستقیما تعریف تکامل رو از دیکشنری فلسفی خودشون بخونیم. تعریف تکامل: پروسه خود به خودی، یعنی جریان خود به خودی از ساده به پیچیده،
با آشکار کردن تمایلات داخلی و ماهیت پدیده ها و منجر شدن به ظهور نو از کهنه. این تمام حرفی که من زدم خودش خلاصه کرد. پروسه خود به خودی از ساده به پیچیده همراه با آشکار کردن تمایلات و استعدادات داخلی و ماهیت پدیده ها و منجر شدن به ظهور نو از کهنه. بر تکامل سیستم های غیر زنده، مثلا فرض کنیم جمادات، سیارات، بر تکامل سیستم های غیر زنده جامعه انسانی و شناخت قوانین عمومی دیالکتیک حاکم می باشد. تکامل به شکل سلونوید مارپیچ جریان دارد. گفتیم که خط مستقیم نیست تکامل دیگه، منحنیش مضرسه یا مارپیچ. هر مرحله تکامل به تنهایی دارای آغاز و انجامی است. پس هر فاز تکاملی، یعنی تا اینجا اومدیم، هر فاز تکاملی به تنهایی، تکرار میکنم به تنهایی، با این کلمه کار دارم، دارای آغاز و انجامی است که مرحله پایانی شامل تمایل ابتدایی می باشد. تعیین شدگی و از پیش تعیین شدگی. تعیین شدگی مراحل تکامل چیست؟ دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک بر پایه منطق دیالکتیک و جنگ ازداد بر این باور است که نو محصول نفی کهنه است. برای نمونه در پهنه تاریخ و جامعه شناسی تغییر دوران بردهداری به فئودالیسم را زیر ذره‌بین بررسی می‌بریم. در دوران بردهداری بیوقفه تازیانه استثمار عریان بر پیکر بردگان فرود می‌آمد. برده از خود هیچ اختیاری نداشت، صاحب هیچ چیزی نبود، حتی صاحب جانش نه خود او بلکه بردهدار بود. برده تنها ابزاری در کنار سایر ابزار بردهدار بود، ابزاری جاندار. بردهداری بر تابلوی آن مرحله از تکامل اجتماعی با قلمی سیاه نقاشی شده بود. کتاب تاریخ بردهداری می نویسد: تاریخ بردهداری مرز نژادی یا جغرافیایی نمی شناسد. هر نژادی اعم از سیاه و زرد و سفید و سرخ هم برده بوده است و هم بردهدار. سفیدپوست ها همسایه ها و دشمنان خود را به بردگی می کشاندند. در آفریقا سیاه پوستانی که هرگز سفیدپوستی ندیده بودند دشمنان سیاه پوست قوم و قبیلهشان را به بردگی می گرفتند. در اروپا و در خلال قرون وسطی تجار مسیحی از راه خرید و فروش برده ها سرمایه های کلانی اندوختند. هر کس چه فقیر و چه غنی ممکن بود صبح یک روز آزاد باشد و شب همان روز برده. اسیر کننده امروز ممکن بود خود اسیر فردا باشد. اما همین دستگاه بردهداری در نهان خود ضد خودش را پرورش می‌داد. استثمار عریان خشم روزافزون بردگان را بر ضد بردهدارها برمی‌انگیخت. شورش‌ها و قیام‌های برده‌ها در جای جای جهان بردهداری برپا می‌شد. در سال 73 پیش از میلاد بزرگترین قیام بردگان به رهبری اسپارتاکوس
زمین را زیر پای برده‌دارها لرزاند. هرچند فرجام این قیام بزرگ صفی طولانی از صلیب‌هایی بود که اسپارتاکوس و یارانش بر آنها مسلوب شدند، اما این قیام‌ها نوید پایان دورانی را فریاد کرد، پایان دوران بردهداری. در دیگر سو بردهدارها نیز می‌دیدند که این استثمار عریان هم بستر جرقه قیام‌های بیشتر را آماده می‌کند، هم به بردگان انگیزه‌ای برای بالا بردن راندمان و بهره‌وری در کار را نمی‌دهد. از این رو آرام آرام برخی از بردهدارها قطع زمین کوچکی به برده داده تا روی آن کار کند و بخش کوچکی از محصول را برای خود بردارد. ساز و کاری که به برده سابق و رعیت کنونی انگیزه میداد تا تلاش کند بهره‌وری را هرچه بالاتر ببرد. روندی که در ادامه باعث شد آخرین میخ‌ها بر تابوت دوران بردهداری کوبیده شود. پایان یک دوران و آغاز دورانی جدید. پس نگاهی به دوران بردهداری نشان می‌دهد که مانند تمامی دوران‌های دیگر تکاملی یک آغاز و یک پایان داشته است. دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک بر پایه تئوری نبرد ازداد و حرکت پیوسته و دگرگونی ناشی از آن نتیجه می‌گیرد که از ابتدای دوران بردهداری تعیین شده است که وجه مغلوب بردگان بر وجه غالب بردهداران پیروز گشته، پایه و اساس این دوران به کلی زیر و رو شده و مهر پایان بر این دوران نقش می‌بندد. در نتیجه هر دورانی یک آغاز و یک پایان دارد. ماتریالیسم دیالکتیک همین تعیین شدگی شامل آغاز و پایان بودن را برای تمامی مراحل تکامل می‌پذیرد. 1. تکامل معدنی. 2. تکامل زیستی. 3. تکامل اجتماعی شامل دوران‌های کمون نخستین، بردهداری، فئودالیسم، سرمایه‌داری. از دید ماتریالیسم دیالکتیک تمامی این مراحل اصلی و زیر مجموعه های آنها تعیین شدگی دارند. اما وقتی این پرسش پیش می آید که پس آیا تمامی روند تکامل نیز آغاز و پایانی ندارد؟ آیا تمامی روند تکامل از پیش تعیین شده نیست؟ پاسخ این دیدگاه منفی است. پس هر مرحله به تنهایی براش قائل هستند که ابتدا و انتها داره، در حالی که برای کل مراحل تکاملی، یعنی برای کل جهان مادی، ابتدا و انتهایی به نظر ایشون نمی شود قائل بود. تکرار میکنم، هر مرحله ابتدا و انتها داره. خود جریان هم که به مراحل تقسیم میشه، ولی کلش چنین چیز نداره. تکمیل یک دوره دلالت بر آغاز دوره جدیدی دارد. اگر یادتون باشه توی یکی از مباحث قبلی که میگفتیم هر فاز محدوده، ازش یک سوال در آوردیم که آیا محدودیت هر فاز نشان آن نیست که کل جریان آغاز و فرجام، ابتدا و انتها داره یا نه؟ اون سوال رو جواب ندادیم. اینجا نمیخوایم جواب بدیم، همینطوری تو ذهن باشه، اما از این کسی قبول داشته باشه نداشته باشه. بر اساس این چنین استدلالات ناب فلسفی نبود که ما، یا ناب منطقی، که بخوایم حرف خودمون رو اثبات بکنیم.
دستمون با شواهد و نمونه‌های عینی بسیار بسیار پرتر هست، ولی به هر حال چون جای اشاره بود به اون سوال، این بود که یادآوری کرد. تکمیل یک دوره دلالت بر آغاز دوره جدیدی دارد که در آن بعضی از صورت‌های نخستین ممکن است تکرار شود. همونطور که قبلا هم صحبت کردیم، مثلا مقایسه می‌کردیم جامعه بی طبقات مادون آگاهی اولیه رو با جامعه بی طبقات نهایی رو که در اوج قله آگاهی است و رهایی. خب ادامه میدم. تکامل جریانی ذاتی است. درسته؟ یعنی درون ذاته، مربوط است به ذات خودمون. تغییر شکل از ساده به پیچیده به این علت انجام میگیرد که در پست‌تر، چیز ساده تر، مثلا در اون ماهی مثال ما، تمایل به عالی‌تر به شکل پنهان وجود دارد. باز سوال به ذهن آدم میزنه چطور شده است و مطابق چه تبیینی در پست‌تر تمایل به عالی مخفی شده و توش وجود داره؟ با چه تبیینی؟ عالی‌تر چیزی جز پست تکامل یافته نیست. معهازا فقط در یک مرحله بس عالی و پیچیده از تکامل است که اثرات عالی‌تر موجود پست‌تر کاملا آشکار می‌گردد. یعنی مثل اون مثالی که می‌زدیم، عمدن من دست بالا رو می‌خوام بگیرم توی این مثال. یعنی می‌گفتیم جرثومه همه ما توی ابر نخستین بوده، اینجا هم همینطور داره میگه عالی‌تر، ما که اینجا نشستیم چیزی جز همون پست تکامل یافته نیست. پس ماها به طور خفی و پنهان در اون جرثومه نخستین هم وجود داشتیم. آیا این متناقض با از پیش تعیین شدگی نیست؟ من مثال خودمون رو زدم که در اون جرثومه اولیه بودیم. ببینیم ایشون چه مثال رو میزنه. مثلا شعور نتیجه تکامل جهان عینی به عنوان یک کل بوده و فقط از این نقطه نظر امکان دارد خاصیت بازتاب ماده اصلی را کشف کنیم. پس میخواد بگه که مغزمون و دستگاه ذهنی و دارای توان آگاهی ما نتیجه تکامل این جهان به طور عینی است، مطابق بحثی که قبلا کردیم و به اینجا رسیدیم. با سوال به ذهن من می‌زنیم. پس جرثومه تعقل و آگاهی امروز ما در ابر بیشکل اولیه وجود داشت. ابری که خودش هیچ المان و عنصر و عاملی درش داله بر آگاهی وجود نداشت. فهم تولد و تکامل به صورت نظری وقتی ممکن می شود که شیوه ها و وسایل منطق دیالکتیکی به کار برده شود. جمله آخر هم معناش این است که وقتی میتونیم این مسائل رو بفهمیم که تکامل چطوری بوده است که به روش دیالکتیکی وفادار باشیم. اما یادمون میره که مسئله ما مکانیزم و چگونگی اینها نیست، تبیین اینهاست. شما به هر ترتیبی که میگین من قبول دارم که کسی ایستاده است اینجا و قدم میزنه یا مکانیزم قدم زدنش. کما این که در اون مثالمون قبلا گفتیم وقتی مجروح رو میارند شما میتونین همه چیز رو وقتی یک اکیپ دانشمندان مختلف
روش مطالعه میکنن، تحقیق میکنن، آزمایش میکنن، خیلی مسائل مربوط به نحوه تیر خوردن و چگونگی و همه اینها رو بگن. مسئله ما این نبود. این بود که چرا تیر خورد؟ به خاطر هدف انقلابی یا به خاطر یک عمل ارتجاعی؟ هدف تیر خوردن چی بود؟ بگذاریم باز تکرار کنیم با چیزهایی که خوندم. از دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک حرکت جهان خود به خودی است و کور. چند سطر در همین رابطه از این کتاب فلسفه معاصر اروپایی میخونم. یعنی همه این جهان گسترش بی هدف است، توسعه و تکامل بی هدف و در زیر فشار عوامل محزن علت و معلولی و به نحو برخورد و پیکارآمیز، خلاصه این دیالکتیک انجام میگیرد. جنگ است. جهان دقیقاً بگوییم نه معنایی دارد و نه هدفی. کورکورانه هماهنگ با قانونهای جاویدان و حساب شدنی خود، نمیگه تصادفی و حساب ناشدنی، گسترش می‌یابد. هیچ چیز استوار نیست، هیچ چیز پایدار نیست. ملاحظه کنید علی رغم مبارزاتی که ماتریالیست های دیالکتیک با ماده‌گراهای ماشینی خودشون داشتند، اما در یک چیز، در کوری تکامل و در بی‌هدفیش و در اینکه معنا و منظور و حساب و کتابی در کار نیست، باز هم مشترک هستند. و حالا ما بایستی وارد بشیم به بررسی و نقد این دیدگاه. تا اینجا که گفتیم تشریح کردیم، غیر از سوالاتی که یا نکات دیگری که در لابلاش مطرح شد که انشاءالله میگذاریم بر دفعه.